ببین چه نون شیرمالی با هواپز درست کردم. 10 تا غذا از سری غذاهایی که باورت نمیشه با هواپز اینقدر خوب بشه. 4میش نون شیرمال. اینجا همدیگیه. خیلی خیلی خوش اومدیم. بچه نوبتی هم که باشه نوبت نون شیرماله. شاید باورت نشه که توی هواپزی همون ایرفرایر اصلا بشه نون پخت. حالا من میخوام امروز توی این ویدیو تمام نکات لازم برای اینکه یه نون خوش آب و رنگ خوشگل پخته که خمیر نشه، خوش نشه، همه اینا رو میخوام بهت بگم که باید چیکار کنی. پس تا آخر ویدیو حتما همراه من باش. ما به شیر ولرم احتیاج داریم. شیر رو گذاشتم روی گاز فقط در حد اینکه گرم بشه. خب من اینجا 3 لیوان آرد دارم. به اندازه 2 لیوان آردش رو توی این ظرفی که میخوام توش خمیرم رو درست کنم به اندازه 2 لیوان آرد میریزم. من همیشه برای درست کردن هر نوع خمیری 1 لیوان آرد دستور، حالا آرد دستور هر مقداری که باشه، 1 لیوان آرد رو کنار میذارم و بهتون میگم که بعدش باش چیکار میکنم. قدم به قدم با من جلو بریم. مطمئن باشین که خمیرتون عالی در میاد. بین آرد رو اینجوری وسطش رو گود کنید، خالی کنید یعنی. بعد شیر ولرمتون رو بریزید این وسط. به اندازه 1 قاشق چای خوری خمیر مایه میریزم. به اندازه 1 قاشق تا 2 قاشق چای خوری هم شکر میریزم. اینجا برای تست خمیر مایه‌مون، اگه خمیر مایه‌تون مطمئن نیستین که تازه است و فعال نمیشه، برای تستش در این رو میبندیم و 5 دقیقه صبر میکنیم. میذاریم که خمیر مایه باید حالت اینجوری وقتی کف میکنه این خمیر مایه فعاله و تازه است و قابل استفاده است. خب اگر مطمئنی که خب تازه است که اصلا نیازی نداره به این مرحله، درش رو میبندم و یه حدود 5 دقیقه صبر میکنم. خب حالا که 5 دقیقه گذشته این ور می‌دارم. ببینید خمیر مایه اینجوری کف میکنه، این یعنی خمیر مایه‌تون اوکیه و قابل استفاده است. یه دونه تخم مرغ، یه مقدار عصاره وانیل میریزم به اندازه 1 قاشق چای خوری. اینجا ما نصف لیوان شکر داشتیم در کل که من 1 قاشق اینجا اضافه کردم، باقی شکرم اضافه میکنم. همینطور نمک رو به اندازه نصف قاشق چای خوری، یعنی خیلی کم باید باشه. روی آردم نمک میپاشم. یه مقدار اینو هم میزنم که تخم مرغش هم بخوره. حالا کم کم آرد رو باهاش مخلوط میکنم. آردها با هم متفاوته تو جذب رطوبت، واسه همین من همیشه 1 لیوان آرد دستور هر چقدر که حالا باشه رو نگه میدارم و در نهایت کم کم میریزم، به خاطر اینکه اگه آرد زیاد از حد بهش اضافه کنیم خمیر خیلی سنگینی بهمون میده، رطوبت خمیر نهاییمون کم میشه و اون نرمی و لطافت نهایی نون شیرمالمون رو نخواهیم داشت. واسه همین باید حواستون باشه. الان این آرد که کامل مخلوط شد، من کم کم اون 1 لیوان آرد رو هم به اندازه نیاز بهش اضافه میکنم. الان خمیرمون داره جمع میشه. اینجور که میبینین من الان تو این مرحله با دست میرم تو کارش. حالا تو این مرحله من حدود 80 تا 100 گرم کره بهش اضافه میکنم. کره رو به این صورت کم کم یه مقدار برمیدارم و دستم رو اینجوری چرب میکنم و به خمیرم اضافه میکنم. من فکر میکنم آردش حتی یه خورده کم و برم آرد میپاشم روی میز و خمیرم رو میذارم روی سطح. باید اینجا ورز بدیم. خیلی آروم حرکت اینجوری دورانی و با اینجای دست خمیر رو ورز میدیم. حالا یه مقدار دیگه کره اضافه میکنم و این رو ورز میدم. خب بچه خمیر به این حد که رسید، من این الان کافیشه. خب یه خورده چسبناک باشه هیچ ایرادی نداره، بهش زمان میدیم تا اون رطوبت کامل جذب
آرد بشه. یه مقدار کف این ظرف رو من چرب میکنم و خمیرم رو چونه میگیرم، این میذاریم توی این ظرف و روی خمیرم یک کیسه میکشم برای اینکه خشک نشه روش و دستمال میذاریم تو همین دمای محیط. حدود 1 ساعت میمونه تا حجمش تقریبا 2 برابر بشه. بچه‌ها یه چیز خنده‌داری که اتفاق افتاد، من اصلا می‌خواستم نون شیرمال 2 رنگ درست کنم، به خاطر همین باید یه بخش خمیر رو برمی‌داشتم و کاکائویش می‌کردم که یادم رفت. مجبور شدم دوباره یه ذره دیگه خمیر درست کنم با همون روش قبلی و با همون مقدارها. من دوباره خمیر درست کردم. فقط تو مرحله آخر که آرد رو دارین کم کم اضافه می‌کنید، 3 قاشق غذاخوری پودر کاکائو اضافه کنید و خمیرتون رو ورز بدین و در نهایت بذارید که استراحت کنه. خب 1 ساعت گذشته و الان میخوام باز کنم ببینم چطور شده. ببینید خمیرمون رو چقدر زیبا. این یکی یه ذره 1 ساعت کمتر شد، تقریبا شد 45 دقیقه، ولی خب چون پودر کاکائو داره یه ذره کمتر کلا میز کارمو خوب آرد پاشی میکنم. خمیرم آرد پاشی میکنم و خمیرم رو با وردنه باز میکنم. بچه‌ها کلا برای پخت نون شیرمال و کلا نونای شیرین بهتره که سطح کارتون رو به جای آرد پاشی چرب کنید. اینم تقریبا به همون سایز باید باز کنید، چون همون آرد اضافه‌ای که دوباره داره به خمیر اضافه میشه در نهایت روی بافت نونتون خیلی تاثیر داره و نون خیلی نرمی بهتون تحویل نمیده که مال من این سری یه خورده سفت‌تر نسبت به سری‌های پیش شده. خمیرمو خیلی آروم میذارم روی این یکی. 2 تا خمیر رو میذارم روی همدیگه و لبه ها رو به همدیگه فیکس میکنم تا هم اندازه بشه. بعد هم با وردنه یکم دیگه بازشون میکنم. حالا گوشه خمیر رو به صورت نواری همینجوری که تصویر میبینی شکلات میذارم و اون قسمتش رو آروم رول میکنم. دقیقاً مثل من انجام بدیم بچه‌ها. خوب اون قسمت رو فیکس کنید و در نهایت مرحله بعدی با کاتر به این شکل نواری برش‌های هم اندازه بزنید. بعد هم هر نوار رو اینجوری مثل من خوب بپیچونید و بعد دقیقاً مثل چیزی که تو تصویر نشون میدم از بالا خمیر رو به سمت پایین رول کنید. کف یه قالب مناسب رو چرب کنید و خیلی با احتیاط خمیرتون رو بردارید و توی قالب بذارید. بچه‌ها شما میتونید این خمیر رو به هر شکل و به هر نقشی که دوست دارید درست کنید و حتی میتونید روی کاغذ روغنی تو خود سبد هواپز بذارید. فقط بعد از گذاشتن تو قالب یا سبد باید دوباره روشو بپوشونید و بذارید 15 دقیقه دیگه استراحت کنه. هواپزتون بچه‌ها اگر پیشگرمایش اتومات داره که مستقیما رو گزینه بیک مدت زمان درجه حرارت 150 و زمان 30 دقیقه تنظیم میکنم، خودش میره رو پیشگرمایش. اگر پیشگرمایش اتومات نداره دستگاهتون، دستگاهو بذارید رو درجه حرارت 200، مدت زمان 7-8 دقیقه کامل داغ بشه. بعد ظرفتون رو میذارین توی هواپز. برای رومال کردنش من یه زرده تخم مرغ و 2 قاشق شیر مخلوط کردم و روی خمیرم رو رومال کردم. سعی کنید رومال رو سریع انجام بدید تا حرارت دستگاه پایین نیاد. درش اومده بالا. نگاه کنید. چی شده؟ حالا اینو در نظر نگیریم که اینجا چسبیده. الان میخوام روشو کرمالی کنم. این باعث نرم‌تر شدنش میشه. بچه‌ها من حجم خمیرم خیلی زیاد بود و برای همین من مجبور شدم خمیر رو برگردونم و رو درجه حرارت 140 15 دقیقه دیگه بذارم تا وسطش هم کامل بپزه. وقتی حجم خمیرتون زیاده باید درجه حرارت رو بیارید پایین‌تر و مدت زمان رو ببرید بالاتر تا عمقی بپزه، یا اینکه این حجم خمیر رو باید توی 2 پارت درست کنید. حالا من توضیحات دقیق‌تر و کاملش آخر ویدیو بهت میگم. اگه آموزش رو دوست داشتی خوشحالم می‌کنی که لایک کنی و برام کامنت بذاری. اگه هم کانال رو سابسکرایب نداری حتما سابسکرایب کن، چون کلی آموزش جدید دیگه هم میخوام بذارم.
خب بچه‌ها اینم از آموزش نون شیرمال با ایر فرایر یا هواپز. مطمئن باشین نکاتی که بهتون گفتم رو رعایت کنید. بهترین کیفیت نون شیرمال و کلا نون رو تحویل میگیرین از ایر فرایر. نکته‌ای که اینجا تو این ویدیو باید اضافه کنم تناسب حجم موادتون با سبد ایر فرایرتونه که من همیشه بارها و بارها برای تمام غذاها هم گفتم. اگه میخواین بهترین حالت پخت، بهترین کیفیت پخت رو تحویل بگیریم، باید مقدار موادتون متناسب باشه با سبد هواپزتون. حالا سبد هواپز من بزرگه ولی ارتفاع کمی داره. این باعث شد که یه ذره چون این حجم خمیرم زیاد بود و پف کرد و اومد بالا، این باعث شد که یه خورده گردش هوایی کمتری ایجاد شه و زمان پخت افزایش پیدا کنه که من دوباره دیدم وسطش هنوز خوب نپخته، اینو برگردوندم و رو درجه حرارت 140 درجه حرارت پایین‌تر که نخواد بسوزه و خشک بشه گذاشتم و کامل مغز پخت شد. یه 10-15 دقیقه دیگه گذاشتم. ولی شما حجم موادتون رو کمتر در نظر بگیرید تو سبد هواپزی یا قالبی که در نظر گرفتید و مطمئن باشید با همون درجه و زمانی که گفتم کاملا میپزه. شما قبلا پختم. فعلا خدافظ.